شهریار یه شعری داره به اسم در جستجوی پدر، میگه دلتنگ غروبی خفه بیرون زدم از در دست گرفته مچ دست پسرم را. بعد خودش فورا میگه دخترم بود. اینجا روی قافیه شعر گفتم پسرم را. دارم صداشو رو نمار. به هر حال اون شروع شعر رو من ازش وام گرفتم، ولی که خیلی حالت رساننده‌ای داره. خانه دلتنگ غروبی خفه بود، مثل امروز که تنگ است دلم. پدرم گفت چراغ و شب از شب پر شد. من به خود گفتم یک روز گذشت. مادرم آه کشید، زود برخواهد گشت. ابری آهسته به چشمم لغزید و سپس خوابم برد. که گمان داشت که هست این همه درد در کمین دل آن کودک خرد؟ آری آن روز چو می رفت کسی، داشتم آمدنش را باور. من نمی دانستم معنی هرگز را. تو چرا باز نگشتی دیگر؟ آه ای واژه شوم، خوب نکرده است دلم با تو هنوز. من پس از این همه سال چشم دارم در راه که بیایند عزیزانم. آه